گرامی داشت نام نیکی باباجان غفورов مکتب بزرگی تربیت خودآگاهی و خودشناسی تاریخی و افتخاری ملی می‌باشد. بنابراین ما را ضرور است که خاطره این فرزند فرزانه ملت را پاس داریم. شاه اثر تاجیکان و دیگر آثار بی‌گزند او را پیوسته آموزیم و از کار و فعالیت فداکارانه‌اش سبق بگیریم. این برای نسل جوان بسیار یک نمونه عبرت است. من نسبت باباجان غفورov یک شخص فدایی نسبت به ملت تاجیک را می‌بینم. درود شنونده های گرامی، با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفورov، نشر مختصری علمی عاموی، راوی هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر. آغاز گفتار 25. باباجان غفورov، تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصری علمی و عاموی. دولت کوشان، دوره اولی دولت کوشان. اکادمیک باباجان غفورov در این بخش دایر به تشکیلیابی و تاریخ دوره اولی امپریای کوشانیان در زمینه مأخذهای تاریخی، پیش از همه سرچشمه‌های خطایی و مواد باستانشناسی معلومات می‌دهد. تأکید می شود که مهمترین منبع آموزش تاریخ این دولت معلومات سیکه شناسی می باشد. خریطه پهنشوی تنگه های منصوب به این دوره نهایت وسیع بوده تمام حدود آسیای میانه و ناحیه های جنوبی آن تا شمال و غرب پاکستان امروزه را فرا می گیرد. در اکثریت تنگه های یافت شده عکسی از میان بالای مرد تصویر شده است که در سر دیادم پیشانی بند پادشاهی دارد. موی سر این مرد موج زده و خیلی دراز و گوشهایش را پناه کننده است و عکس به داخل دایره گرفته شده است. در پس تنگه صورت سواره‌ای به طرف راست حرکت کننده تصویر یافته است که در میان غلاف دراز دارد و پشت سر او آلیه ظفر نیکه در پرواز است. این یک قسم تصویری عکس‌های این تنگه است و معلوم می شود که سوار خود همان پادشاهی است که در روی تنگه تصویر شده است. به ضمن آن در تنگه نوشتجات با خط یونانی ثبت شده است که از 4 کلمه عبارت است. معنای کلمه یکم حاکم که از کلمه یونانی تیران برمی آید و معنای حاکم یا حکمران نه آنقدر مستقل است. کلمه دویم را بیشتر به شکل گیرای میخوانند که نام خاصی یونانی از اسم آلیه یونان گیره پیدا شده است. کلمه سوم کوشان و کلمه چهارم سنب خوانده می شود. در مجموع سیکه شناسان خطی روی تنگه را چنین مقرر نمودند: حاکمی گیرای، کوشانی سنب. تنگه های مذکور به تنگه های اوکراتید شباهت دارند و در میانه های عصر 1 پیش از میلاد سیکه زده شدند. کلانترین گنجینه تنگه های نقره گیرای از مرکز ناحیه وخش یافت شدند. غیر از این 4 دانه تنگه خردی نقره گیرای از دیمنه کوشانیان تیپه شاه، 1 دانه از ترمیز و 1 دانه دیگر از قیقوباد شاه دریافت گردید. این بازیافت ها دلیل آنند که تنگه های گیرای در باختر و احتمال در باختر شمالی سیکه زده می شدند. در آثار خطی دایر به حاکمی گیرای
یگان معلومات نیست و یگانه چیزی معلوم کلمه کوشان است که اشاره به منصوبیت سلالوی پادشاه می کند. به اندیشه بعضی عالمان کلمه کوشان پیش از نام سلاله و دولت پیدا شده است و آن را جدا از تاریخ یوجی ها دیدن غیر امکان است. اما در مأخذها نیز دایر به 5 قبیله یا قوم تقسیم شدن یوجی ها معلومات عمیق نیست. سرچشمه های خیتایی خنشو و خاوخنشو 5 سیخاو یبغو را ذکر می کنند، ولی این معلومات آنقدر مفصل نیست و حتی به نظر گوناگون هم می نماید. برای حل این مشکلات اول باید مسئله 5 ملک و پایتخت های آن و مقام آنها در دولت یوجی های کبیر و بعداً مسئله اتیمولوژی اصطلاح سیخاو و دیگر شدن مضمون آن را حل نمود. از روی معلومات چرانسیان که تخمیناً سالهای 130-125 پیش از میلاد به ملک یوجی های کبیر سفر کرده است، آنها ولایت دخیه جنوب امو را استیلا نموده باشند هم در شمال امو مسکن گرفته در همین ناحیه کوچمنچگی می کردند. ارزش این معلومات در آن است که دخیه سرحدی جنوبی دولت یوجی های کبیر نامیده شده است. اما این سیاح ذکر نکرده است که 5 ملک در حدود ناحیه های سکونت کوچمنچیان و یا در خود دخیه جایگیر بودند. معلومات این سفیر را می توان شرطاً مرحله اولی تاریخ یوجی ها نامید. مأخذ دیگر خنشو که تقریباً سالهای 80 سال شماری ما تألیف شده است، اساساً واقعه های تا سال 25 سال شماری ما را تصویر می کند. طبق این سرچشمه قرارگاه پادشاه مملکت یوجی های کبیر در یکی از شهرهای واقع در شمال دریا بوده، سرحدی جنوبی مملکت دخیه نه بلکه ولایت گبین می باشد. یوجی ها در اول همچون دولت کوچمنچی تشکل یافته به 5 سیخاو تقسیم می شد. از این برمی آید که در نتیجه تغییرات نهایت جدی پیش از همه قسماً گذشتن به حیات مقیمی، مخلوط شدن کوچمنچیان به اقتصادیات و فرهنگ محلی در روند تشکیل دولت یوجی ها دیگرگونی به عمل آمده است. در شهر بودن قرارگاه پادشاه، مقرر شدن سرحد دولتی و داخل شدن دخیه به این دلالت می کند. به 5 ملک علاهده تقسیم شدن دولت و از طرف سیخاوها اداره شدن آنها فکرهای بالا را تصدیق می کند. اما این حادثه کی آغاز یافت و چقدر دوام کرد معلوم نیست. وابسته به آن که این حالت پیش از سال 25 میلادی جای داشته است، می توان آن را مرحله دوم تاریخ یوجی ها نامید. شاید جلوسی گری به همین مرحله، یعنی به عصر 1 پیش از میلاد یا ابتدای عصر 1 میلادی تعلق داشته باشد. بعداً مأخذها خبر میدهند که تقریباً 100 سال پس گیشوان که آتزیوکیو 4 ملک را تسخیر نمود، خود را پادشاهی گیشوان خواند و ضد انسی به جنگ برآمد. گآفو را اشغال کرد و پودو و گبین را شکست داده زمین آنها را ضبط کرد. بعد از که آتزیوکیو که 80 سال عمر دید، پسرش ینگ آچژن به تخت نشست و هندوستان را مطیع نمود. از همان وقت سر کرده یوجی ها تواناترین و بایترین خانواده شدند و مملکت‌های همسایه آن را پادشاهی گیشوان می نامیدند. اما در دربار خیتای مثل پیشتر نام آن یوجی کبیر بود. کلمه گیشوان درسترش کیوی ایسیان شکلی خیتایی کوشان می باشد. همینطور گرای اولین حاکم عالی کوشان در ابتدا و دوره بالاروی نفوذ آن سلاله بوده. شاید از نیاگان پدر یا بابای حاکم که آت زیوکیو که در تنگه ها آمده است باشد. واقعاً تنگه های کوشانی از حدود آسیای میانه، افغانستان و هندوستان امروزه خیلی زیاد یافت شدند
و مهمترین سرچشمه تحقیق تاریخ دولت کوشان می باشد. معلومات تنگه ها را کتیبه های هندی که نام شاهان کوشان را ذکر می کنند تقویت می بخشند. در بعض مأخذ های تاریخی هندوستان و تیبت نیز درباره شاهان کوشان معلومات پارچه پارچه‌ای به هم ناوابسته به نظر می رسند. مسئله خرونولوژی کوشان. به اندیشه اکادمیک باباجان غفوروف مشکل ترین مسئله در تاریخ دولت کوشانیان این معین نمودن خرونولوژی آن می باشد. عالمان جهان دایر به این مسئله زیاده از 100 سال می شود که به تحقیق و بحث های دامنه‌دار مشغولند. مشکلی در آن است که در کتیبه های از هندوستان و پاکستان یافت شده نام شاهان کوشانی و سال و سنه ها ذکر شدند، اما به کدام ایره مربوط بودن آنها قید نشده است. در نظر است که سنه کتیبه ها از روی 2 و یا یک چند ایره آمده است، زیرا در هندوستان در یک وقت یک چند سال شماری برابر استفاده می شدند. مثلا ایره نیروانه بودا، ایره ویکرام سال شماری از روی ایره های بیگانه به مثل سلفکی پارتی. در زمان کوشانیان نیز تخمین است که سنه واقعه ها را موافق بسیار حادثه های دیگر به مانند سنه به باختر داخل شدن یوجی ها، سنه به تخت نشستن این یا آن حاکم حساب می کردند. غیر از این در هندوستان قدیم عادتاً فقط رقم های دهی و یکی را می نوشتند. رقم های صدی یا هزاری سالها نوشته نمی شدند. وابسته به این دشواری ها عالمان راه ها و واسطه های گوناگون حل مشکلی و مقرر نمودن خرونولوژی دوره کوشانی را پیشنهاد می کنند. اکادمیک باباجان غفوروف پیشنهاد و اندیشه هر یک عالم پیش از همه محقق انگلیس تاماس، متخصص مشهور ارخئولوژیا و نومیزماتیک هندوستان کینینگهم، محقق زبانهای خوتنی و سکایی کانف، گیرشمن، عالم هندی بهندرکار، پروفسور هلندی خانم لاخویزنده لیف، عالم پاکستانی دانی، عالمان دیگر به مثل ناراین مارشال، گابل، مجمدر، عالم شوروی یو زیمل را به طور خیلی مفصل تحلیل نموده برد و باخت آنها را در حل مسئله روشن نموده است. عالم شناخته تاکید می نماید که گرچند تاریخ دولت کوشان در سرزمینی بیکنار جریان یافته با تاریخ سلاله های خنهای خیتای، ساسانیان ایران و دولت های هندوستان رابطه داشته باشد هم به هم موافق سازی سنه واقعه های آنها امکان ندارد. در حل مسئله مذکور در سیمپوزیوم لندن سالهای 1913 و 1960 کنفرانسی بین المللی راجع به تاریخ، ارخئولوژیا و مدنیت آسیای مرکزی دوره کوشانیان دوشنبه سال 1968 نیز محققان به یک قرار قطعی آمده نتوانستند. تنها معلوم است که در دولت کوشانیان با نوبت کاتجوالا کاتفیس، ویما کاتفیس، کنیشکای یک، ویسیشکا، خوویشکا، کنیشکای دو و وسودیو حکمرانی نمودند. ضبط سرزمین ها. از معلومات سرچشمه های خیتایی و تنگه های کوشانی ما می دانیم قید می نماید اکادمیک باباجان غفوروف
که گویشوان که آتزیوکیو همان کادژولا کاتفیز است که نامش در تنگه ها ذکر شده است. همین کادژولا کاتفیز اول انسی یعنی پارت را شکست داده، بعد گافو یا کافو کابل را که تابع انسی بود اشغال می نماید. از این برمی آید که کوشانیان در این دوره موجودیت خود با خود پارت نه بلکه با حاکمان نامستقل پارت شرقی زد و خورد کردند. سپس آنها گیبین یعنی قندهار و پنجاب امروزه را هم ضبط می کنند. همین طور در دوره کادژولا کاتفیز که آن را کاتفیزی یک نیز می نامند، خاک دولت کوشان خیلی وسیع گردیده از حدود باختر بیرون می رود و بسیار ناحیه و خلقهای دیگر را در بر می گیرد. وسیع شدن مساحت دولت و پرزور شدن حاکمیت باعث پیدا شدن غرور کاتفیزی یک می گردد. واقعا در مدت نهایت طولانی حکمرانی خود وی از یک حاکمچه ولایت خردکک به شاهنشاهی که به وی مملکت‌ها و خلق‌های بسیار اطاعت می‌کردند رسید. برای همین در تنگه‌هایی که آنها را خودی کاتفیزی یک برآورده است، عنوان او از یبغو سرور تا پادشاه اعظم یا شاهنشاه بالا رفته است. در تاجیکستان امروزه این خلتنگه ها در شهر نو، دوشنبه، قبادیان، خاروغ یافت شدند. پس از کاتفیز یک پسر او ویما کاتفیز به سر حاکمیت می آید که عنوان بالا خاندار شاهنشاه پادشاه عالم نجات بخش را داشت. ویما کاتفیز بسیار ناحیه های شمال هندوستان را ضبط می کند. هیکل سنگینی در مدخوره یافت شده که در کتیبه آن نامی ویما کاتفیز آمده است این فکر را تقویت می دهد. در لدک باشد در محل کلاتسه کتیبه با ذکر نام وی و سنه سال 187 ایرش نامعلوم یافت شده است. به فکر بعضی عالمان کاتفیز دو تمام شمال هندوستان از جمله کشمیر را هم ضبط کرده بوده است، ولی کشمیر را ضبط کردن او باعث شبهه نیز است. باباجان غفورов، تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصر علمی و آمدی. شنونده های گرامی، شما گفتار ادبی را از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفور، نشر مختصر علمی عاموی را در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر شنیدید. محرر سیدزاده عابدجان، کارگردان عبدالمنان رحمان. این گفتار سال 2024 ثبت شده است. انجام گفتار 25. آموزش کتاب تاجیکان جوانان ما را هشدار می دهد که نیاگان فرزانه ما در مسیر تاریخ چی جایگاه مقدس داشتند. کتاب تاجیکان احساس خودشناسی ملی و زیرکی سیاسی را در دل و ذهن جوانان ما تحکیم می بخشد.